چه ربطی به ازدواج تو داره؟ شما از این میترسین نه؟ که ما بعد ازدواجمون شما رو تنها میذاریم. من نمیتونم. من همیشه کنارتون میمونم، هر جور بشه کار میکنم، ولی هیچ وقت تنهاتون نمیذارم. اما لطفاً شما بریم پیش یه دکتر خوب، از این دردسر خلاص بشین. الان دیگه نمیشه کاری کرد. قبل از اینکه این حرفا رو بهت بزنم من به بابات همه چی رو گفتم. خیلی دیر شده. تموم کردنش به این راحتی یا نیست. این وضع منو ببین. بابا اصلا به فکر شما نیست، فقط به فکر اون پسر است. اون پسری که هنوز به دنیا نیومده. چقدر شرم‌آوره. من اصلا نمیدونم چجوری بهتون بفهمونم که چقدر نگرانتونم. نمیخواد به من بفهمونی، بلکه خودت هم بفهم. این اتفاقیه که دیگه افتاده. چرا لامپ روشن کردی؟ نه خودت میخوابی نه میذاری من بخوابم. اتفاق جدیدی افتاده؟ جدید که نیست، ولی باور نکردنیه. باور نکردنی؟ چه اتفاقی؟ نکنه داداش رو هم نقشه ریخته فرار کنین؟ منظورم اتفاقای تو این شرایطه. چه شرایطی؟ تا هنوز خوابت نپریده بخواب. مهم نیست خوابم پریده یا نه، ولی زندگی تو داره میپره. تا کی اینجوری پیش میره؟ مامانم خیلی نگرانه. من فکر نمی کردم اینقدر برای ازدواجت نگران باشه. برای خودش نگرانی پیدا کرده. منظورم اینه که چه نیازیه اینقدر به خاله بتول امیدوار باشه؟ ولی یه چیزی هست. اگه داداش روحام بخواد همه چی میتونه درست شه. من خودم نمیخوام روحام کاری کنه الان که به هیچ وجه. تو بخواب. یه چیزی بگم. لامپو خاموش کن. میدونی که تو روشنایی نمیتونم بخوابم.